فقط یه شرط دارم واسط. یه لبخند زد به پهنای صورتش. تو جون بخوا. از اون خونه بریم. میدونی که اونجا خاطرات خوشی واسه من نداره. خاطرات تلخ و بهونه کردم تا مستقیم به زبون نیارم چه حس گندی به خونه نورالدین همایی و اموالش دارم. دستشو گذاشت روی چشمش و فشار داد. به روی چشم عزیزم. خودم هم چندان دل خوشی از اون خونه و آدماش ندارم. باور کردنی نبود. ولی انگار سرنوشت داشت روی خوششو به من نشون میداد. هرچند که یه اضطراب و یه حس مرموز بهم میگفت هنوز هم قرار نیست روی خوشبختی رو ببینم. تمام تلاشمو کردم تا افکار منفی رو پس بزنم. نه. انگار سرنوشت قرار بود کنار مهران و با اون واسم رقم بخوره. سرنوشتی که اونقدر به نظرم شیرین و خوش میومد که از بله گفتم بهش میترسیدم. انگار باور نداشتم یه همچین آرامشی میتونه حق من باشه. حق منی که نه بچگی خوشی داشتم و نه نوجوانی و نه حتی جوونی شیرینی. شربت، اگه تو قبولم نکنی نمیدونم چجوری سر پا بشم. تو اگه باشی منو از روی زمین بلند میکنی. مهران جوری با هم رفتار میکرد که رفته رفته باورم شد دارم پا میذارم تو زندگیش تا دوباره زندش کنم. تا دستشو بگیرم و برش گردونم به زندگی که به خاطر من ازش دل بریده بود. اون روز بعد از اینکه توی اتاق سنگامونو با هم واکندیم و برگشتیم پیش پریچهر و بهمن، جوابمو تو جمع اعلام کردم. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. من تصمیم خودمو گرفته بودم. دلم زندگی و سرنوشت آینده‌ای رو می‌خواست که فقط مال خودم باشه و کسی جز خودم واسش تصمیم نگیره. بهمن با شنیدن جوابم حسابی به هم ریخت. صورتش پکر شد و تو خودش فرو رفت. میدونستم تا سرحد مرگ مخالف این وسطه، ولی دلش نمیخواد برخلاف نظر من حرفی بزنه. اما در عوض پریچهر خوشحال و خرسند بود. بهمن به مهران گفت 1 ماه فرصت داره تا بتونه کار مستقل خودش رو راه بندازه و خانواده‌اش رو واسه این وسط راضی کنه و خودش هم این میون دنبال سجل من بگرده. این شرط و شروطش بیشتر شبیه سنگ انداختن بود تا شرط ازدواج. واسه همین ترجیح دادم راجع به شرایط خودم حرفی نزنم و به کسی نگم که مهران بهم قول داده که از اون خونه بریم و جایی بدور از خونه نورالدین زندگی کنیم. 1 ماه فرصتی که بهمن به مهران داده بود عین برق و باد گذشت. تو تمام این مدت بهمن پی سجل میگشت و یه راهی که واسه عقد من و مهران نیاز به اجازه قبادگدا به عنوان پدرم نباشه. ولی نشد که نشد. نه سجل پیدا شد نه هیچ راه دیگه‌ای. حتی تصور این که تو بهترین روز زندگیم قبادو میدیدم حالمو به هم میزد. پریچهر هم بی خیال و بی توجه به شرایط، عین یه مادری که سالها حسرت این روزا رو داشته، تیکه به تیکه وسایل جهیزیم رو با وسواس جور میکرد. فرشای دستبافت تبریزی که به سفارش خودش بافته بودن، ظروف کریستال طرح چک و چینی‌های گلدار مدروز و انواع و اقسام وسایلی که هر کدومش تو خونه خودشم بود. اگه ذوق و علاقه بهمن وسط نبود، شاید هیچ وقت هیچ کدوم از اون وسایل قبول نمی‌کردم. وسایلی که با پول این خاندان خریده شده بود و من به راحتی بوی خونه پدر و مادرم رو از تک تکشون احساس می‌کردم. برخلاف نظر من و بهمن، پریچهر تصمیم گرفت واسه روز عقدمون کل خاندانش رو دعوت کنه. حتی ملوک و نصیری که به نشونه قهر مدت‌ها بود که با پریچهر ارتباطی نداشتن. موعد جشن عقد که مشخص شد، دلهوره افتاد به جونم. اوضاع بهمنم چندان بهتر از من نبود. میفهمیدم اونم عین من دلهوره اومدن قباد و آبروریزی‌های بعدش رو داره. روزها این مرغ سرکنده این طرف و اون طرف میرفت و شبا تا خود صبح تو اتاق کارش رژه میرفت. 3 روز مونده به موعد عقد، مهران اومد دنبالم واسه خرید و باقی کارا. سوق داشتم، ولی استرابم بیشتر بود و اخمای همیشه در همه بهمنم استرابمو بیشتر میکرد. میترسیدم از این جشنی که پریچهر تدارک دیده بود و حضور بی ربط قباد میون آدمایی که هیچ دخلی بهش نداشتن. از شدت استراب از خواب و خوراک افتاده بودم و حتی دیگه هیچ لذتی از اون بدوهای عروس تومادی قبل جشن نمیبردم و تنها دلخوشی مهران بود و دلگرمیاش. شربت، آخه قصه چیو میخوری عزیز دلم؟ خدا بزرگه، مطمئنم همه چی ختم به خیر میشه. بی حرف نگاش کردم. بعد از خرید لباس عروس و یه جا حلقه طلا واسه نهار رفته بودیم رستوران و حالا روبروی هم نشسته بودیم و من به دلگرمیاش و حرفای عاشقونش گوش سپرده بودم. فقط 3 روز مونده عزیزم. قول میدم آخر این هفته همه چی تموم شده باشه و تو شده باشی خانم خونه من، خانم خونه خودت. تمام این مدت دندون روی جیگر گذاشته بودم تا بروش نیارم چه قولی بهم داده، ولی دیگه طاقتم تاق شد و لب وا کردم. بعد از عقد میریم خونه آقات. اصلا تکلیف خانواده‌ات چی شد؟ بهشون گفتی داری سن میگیری؟
مهران جان، من به اندازه کافی دغدغه دارم. نمیخوام این چیزا. خم شد روی میز و دستمو تو دستش گرفت. هوا سرد بود، ولی نه اونقدری که دست من تو فضای بسته رستوران یخ زده باشه. از لمس دست سردم جا خورد و اختر هم کشید و همونجور که دستمو جلوی دهنش گرفته بود و ها میکرد گفت: چرا اینجوری میکنی با خودت عزیزم؟ ببین یخ بستی، بدن ضعیف شده. غصه چیو میخوری آخه؟ مادر من. آره، بهش گفتم و اونم آقم کرد. اصلا به درک مهم نیست. مغموم دستمو از تو دستش کشیدم بیرون و لحور چیدم. عروسمون از بس قشنگ بود، یه چشمشم کور شد. آخه اینم زندگی من دارم مهران. خندید، یه خنده با نمک و سرخوش، از اونایی که خاص خودش بود. انگار نه انگار که مادرش آغش کرده بود. چپ چپ که نگاش کردم، میز و دور زد و اومد روی صندلی کنار من نشست و دستشو دور گردنم حلقه کرد. اونقدر این رفتارش به چشمم غریبه بود که احساس میکردم کل آدمای حاضر تو رستوران دارن نگامون میکنن، ولی هیچکس حواسش به ما نبود. شربت جانم، تو مهمی. فقط و فقط و فقط و فقط خودت. مگه وقتی اون شوهر کرد و من ازش رو گرفتم، آسمون خدا زمین اومد. پلک زدم و یه قطره اشک چکید روی گونم. با سرانگشتش قطره اشکو برداشت و به لبش نزدیک کرد و بوسیدش. به بهمن قول دادم نذارم این چشمای خوشگله تر بشه. نشستی این اشکای قشنگی تو واسه چی هدرشون میدی؟ شربت جون بهمن اذیتم نکن. من این روزا دارم رو ابرا سیر میکنم. اینجوری نزن تو پرم. رفتم خونه قولنامه کردم. یه خونه نقلی با پول اولین قرار دادم. گوساده نگاش کردم. راست میگی؟ یعنی قرار نیست بریم خونه آقا زندگی کنیم؟ خندید. از همون خنده های قشنگ. معلومه که نه. من خودم دارم تو اون خونه خفه میشم. یه خونه واسط گرفتم، فقط باید ببینیش. آخ که حیاتشون میده واسه هندونه قاچ کردن این شبای تابستون. ناخودآگاه تموم غمام یادم رفت و لبخند جای بغضمو گرفت. بعد از نهار به اصرار خودم با مهران رفتیم تا خونه رو ببینیم. گرچه مهران برنامه ریخته بود که خودش خونه رو تمیز کنه و با چند تا از کارگرای پریچه جازمو بچینه تا من درست شب غافلگیر بشم. اما خودم جفامو کردم توی کفش که میخوام خونه رو ببینم و مهرانم به ناچار راضی شد. مهران خبر نداشت که اون خونه هر چقدرم که خالی و کثیف و بدون وسیله باشه واسه من عین معجزه است. یه خونه نقلی حیادار که تقریبا وسط شهر بود. کلیدش رو با ذوق داد دستم تا درو واسش باز کنم. دستام عین چرخوندن کلید از ذوق میلرزید. هر جاشو که نپسندیدی بگو تا عوضش کنم. میدونم باید برات بهتر از اینا رو میگرفتم، ولی فعلا فقط واسم در همین حد بود. از صاحب خونه‌ام اجازه گرفتم واسه رنگ کردن در و دیوارا. با اشتیاقی باور نکردنی کلیدو توی قفل چرخوندم و وارد حیاط شدم. 1 ماه به عید مونده بود، ولی حیاط خونه بوی بهار میداد. بهار زندگی من. درخت یاسه توی باغچه جوونه زده بود و من هیچی نشده بوی یاسه آبپاشی شده ی عصر تابستون رو احساس میکردم. درسته اینجا در مقابل عمارت زن کلبه درویشیه، ولی بهت قول میدم بعدم بهترش رو واسط بگیرم. قول عزیزم. حالا میفهمیدم ننه گلابم چرا زندگی کنار فرزاد توی یه کلبه قدیمی روستایی بدور از شهر رو به عمارت زن ترجیح میداد. توی این خونه عطری بود که من هیچ وقت توی عمارت زن احساسش نکرده بودم. عطر خوش زندگی، عطر عشق و دوست داشتن. ذوق زده نگاش کردم و گفتم من حتی حاضرم با تو توی یه آلونک زندگی کنم، ولی دلم خوش باشه. الهی قربونت برم. اگه غیر از این میگفتی بهت شک میکردم. حالا نمیخوای تو خونه رو ببینی یا همین حیاط بسته؟ خندیدم و به روی خودم نیاوردم که از سرم گذشته که همین حیاطشم واسه من بسته. خونه نقلی بود. شاید 80-90 متر. شاید قدر پارکینگ ماشینای عمارت. ولی امان از حسی که من اون لحظه داشتم. وقتی 2 تا پله کوتاه ایوونو بالا رفتم و خودم رو رسوندم پشت در خونه، همه ی وجودم چشم بود واسه دیدن خونه خودم. خونه من. خونه شربت. منی که قرار بود خانم خونه خودم باشم. خانم خونه مهران. خونه من و اون. بغضم گرفت و دیدم تار شد. در ورودی رو باز کردم. پیش روم یه راهرو بود. دیوارای راهرو سبز رنگ بود و چند جای ضربه داشت. به محض گذشتن از راهرو وارد سالن نسبتاً کوچیکی می‌شدیم که بعید می‌دونستم 2 تا فرش دستباف 12 متری پریچر توش جا بشه. ولی مگه مهم بود؟ دیوارای سبز روشن خونه منو یاد بهشت مینداخت. بهشتی که هیچ وقت ندیده بودم و خدا همیشه وعده دیدارش رو بهمون میداد. یعنی اینقدر بده که گریه میکنی؟ به خدا چون خواستم با پول خودم بگیرمش اینجوری شد. والا با سهم الارثم میشد یه جای خیلی عالی گرفت. خودمو بهش نزدیک کردم و
سرمو تو سینه‌اش فرو بردم. مهران عزیزم، اینجا بهشت منه. مهم نیست چقدر کوچیکه یا دیواراش همه زخم و سیلی شده. مهم اینه که تو این مرد خونه‌ای و من خانومش. با دستاش صورتمو نوازش کرد و با شیطنت خندید. پس بهتره بریم اتاقا و محل پخت قرمه سبزی رو با هم ببینیم. همونجور که سرم روی سینه‌اش بود، راه افتاد سمت اتاق خوابی که یه پنجره رو به حیاط داشت. اینجا میشه اتاق خوابمون. قشنگه، نه؟ اون کوچیکه هم میشه واسه بچه‌مون. ایشالا تا بچه‌های بعدی هم بتونم یه خونه بزرگتر و بهتر از اینجا بخرم. بچه من. بچه‌ای که من مادرش میشدم و مهران پدرش. چه حس غریبی. 4 تا بچه ازت میخوام خانم. قراره 4 تایی جای تموم نداشته های منو پر کنن. یکیش بشه بابام، یکیش بشه مامانم، یکیش هم بشه خواهرم و اون آخری هم برادر نداشتم. سرمو از روی سینه‌اش برداشتم و سر زدم تو چشماش. اون انگار بیشتر از من درد بی کسی چشیده بود. واسه آدمی که تو تموم عمرش کس و کاری نداشته، درد نداشتن کمتر حس میشه. تا یکی این مهران که خانواده تمام عیاری داشته که خیال میکرده خدای روی زمینشه. اما یهو تموم باوراش دود شده و رفته هوا. عین خودش با شیطنت خندیدم. پس من چی؟ چند لحظه مات و مبهوت نگام کرد و بعد انگار طاقتش رو از دست داده باشه بغلم کرد و سفت و خودش فشارم داد. تو همه کس منی، جون منی، عمر منی. حتی اگه بچه هم نداشته باشیم، تو خودت مادرمی، پدرمی، خواهرمی، همه کسمی. تو دلم گفتم تو هم تنها امید منی که تا همین چند ماه پیش آرزوی مرگ می‌کردم و حالا وسط بهشت زندگیم وایسادم و حال خوش کرور به قلبم سرریز میشه. اون روز اونقدر ذوق داشتم که بی توجه به غرغره مهران شروع کردم به تمیز کردن خونه. کف خونه رو جارو کشیدم تا عنکبوتای سقفش رو هم با جارو گرفتم. با چنان ذوقی این کارا رو می‌کردم که مهرانم سر ذوق اومد و رفت از سر خیابون چند تا لگن و شوینده و دستمال خرید و برگشت تا کمکم کنه. تا شب 2 تایی خونه رو برق انداختیم. آخ که از کمر افتادیم. آخه یکی نبود به ما بگه مگه دنبالتون کردن که اینقدر هولی. به خدا اگه پریچهر یا بهمن بفهمن سر منو بیخ تا بیخ میبرن. آخه دختر این چه کاری بود؟ همونجور که کف لخت سالن دراز کشیده بود غر میزد. خندیدم و پالتومو گوله کردم و زیر سرش گذاشتم. بایدم هول باشیم. 3 روز دیگه عقدمونه. فردا و پس فردا باید جهاز بیاریم. وقت زیادی نداریم که. در حالی که چشماش از ذوق برق میزد دست کشید روی شکمش. کاش میشد از همین امشب اینجا بمونی. نمیشه. والا من دیگه طاقت ندارم ازت دور بشم. و باز فردا با اخم و تخم بهمن خان بیام دنبالت. با خنده اخ کردم. اینجوری نگو پشت سرش. حق داره نگران باشه. بذار خودت بابا بشی، اون وقت میبینمت. چشماشو بست و من فهمیدم داره تو خیالاتش دختر آینده‌شو تصور میکنه. من اگه دختردار شدم عمرن شوهرش نمیدم. مگه عقلم کمه دختر دست گلمو بدم بره. تا آخر عمر نگهش میدارم برای دل خودم. با خودم گفتم شاید اگه فرزادم زنده بود همینو میگفت. شاید اونم دلش میخواست منو تا آخر عمرش پیش خودش نگه داره. هرچند که بهمن بیچاره هم همین حسو داشت. بیشتر از هر وقت دیگه دلتنگ فرزاد بودم و بغضم گرفت. مهران که دید جوابشو ندادم چشم باز کرد و با دیدن صورت پکرم از جا پرید. شربت جان خوبی عزیزم؟ کاش ننه گلاب و بابا فرزادم هم بودن. خیلی سختمه که روز عقد جای فرزاد از قباد اجازه بگیره. کاش حداقل قرار بود از بهمن اجازه بگیرم. با حرص تلکاشو روی هم فشار داد. کاش بهمن اقدام کرده بود واسه سجل جدیدت. اینجوری بهتر نبود. تلخ خندیدم. اون وقت باید جای مادرم پریچهر رو تحمل می‌کردم. از اونم قد قباد بیزار. نصف بدبختیای زندگی من زیر سر این زن بوده. اگه اون بی خود و بی جهت از من نمی‌ترسید و با هم لج نمی‌کرد، الان اینجا نبودی عزیزم. شوکه نگاش کردم. راست میگفت. اگه پریچهر از خونه تردم نکرده بود، من هیچ وقت با مهران آشنا نمی‌شدم. خودخواهی محضه. ولی اگه اون اتفاقا نمی‌افتاد، من و تو الان اینجا نبودیم. شربت، از قدیم گفتم پشت هر شری خیری هست. میدونم شری که برای تو اتفاق افتاده هیچ جور جبران نمیشه. اما چه کنم؟ خودخواهم. همین که تو رو به دست آوردم برام از همه چیز مهمتره. اصلا نمیتونم این دنیا رو بدون تو تصور کنم. شربت جان، پریچهر اگه این قدفی نبود تو الان زن اون پسره ماست شده بودی و من با گریه خندیدم. تو هم هنوز به یه راهی میگشتی تا قاتل آقا تو داغ کنی. اخم ریزی کرد و یه نیشگون از دماغم گرفت. دیگه اینجوری نگو خانم. اصلا بیا فراموش کنیم چی به سرمون اومده.
باشه. اینجا قراره نقطه صفر مرزی زندگی من و تو باشه. قراره اینجا همه چی از نو شروع بشه. انگار که هیچ تلخی و زجری پشتش نبوده. لبخند زدم و اشکامو پاک کردم. باشه. پس پاشو جمع کن بریم تا بهمن کل شهر رو به هم نریخته. مهران کلافه نفسی کشید و پالتومو از روی زمین برداشت و تنم کرد. میفهمیدم هنوزم نسبت به بهمن حس حسادت ریزی داره. ولی منتظر بودم تا مرور زمان درستش کنه. اون شب درست عین همون چیزی که انتظارشو داشتم وقتی برگشتم امارت که بهمن چشم انتظارم روی ایوون نشسته بود و به ظاهر کتاب میخوند. خجالت زده بهش نزدیک شدم و با دیدن کتاب توی دستش خجالتم بیشتر شد. وقتی نیستی انگار هیچ کس نیست. دیدن بهمن با اون صورت غم گرفته و پکر توی تاریکی ایوون، اونم وقتی که کتاب والنگ دراز رو توی بغلش گرفته بود، غم عالم رو روی دلم تلمبار میکرد. چرا اینجا نشستی؟ سرچرخوند و نگام کرد. تو که نیستی این امارت غیر قابل تحمل میشه شربت. چشماش سرخ بود. گریه کرده بود. واسه نبودن من بغض چنگ انداخت به گلوم و جلو پاش سانو زدم. بهمن، داری یه کاری میکنی که از ازدواجم پشیمون بشم. میدونی که تحمل دیدن این حالتو ندارم. من تو رو تازه پیدا کرده بودم شربت. تازه داشتم طعم دختر داشتن و میچشیدم. چجوری راضی بشم به رفتنت؟ انگار دارن سرب داغ میریزن تو گلوم. دارم خفه میشم. هیچ وقت تو زندگیم اینقدر احساس ضعف نکرده بودم. بهمن، قرار نیست برم واسه همیشه که. من دارم میرم پی سرنوشتم، پی زندگی. ولی به خدا تا آخرش تو رو جای فرزاد دوست دارم. قدر بابایه نداشتم. با همون بغض سنگین توی گلوش لبخند زد. کاش خودش بود. که اگه بود شاید من اینقدر درد نمیکشیدم. اگه بود که هیچ کدوممون دیگه غمی نداشتیم. برق چشمای مردونش آتیش به جونم مینداخت. سرم روی زانوهاش گذاشتم. شربت، بابا بودن خیلی عجیبه. احساس میکنم یکی داره یه تیکه از وجودم رو میکنه و میبره. منم مجبورم وایسم نگاه کنم. قطره اشک از گوشه چشمم چکید و خدا رو شکر کردم که سرم روی زانوشه و چشممو نمیبینه. بابا داشتن از اونم عجیب‌تره بهمن. وقتی توی همچین وضعیتی میبینیش انگار یکی قلب تو مشتش گرفته و فشار میده. موهامو نوازش کرد. پدرانه و با محبت. خوشبخت شو شربت. تنها چیزی که میتونه حال منو خوب کنه همینه. تو تنها دلیل لبخند منی تو دنیا. اگه پریچهر نبود، اگه ترس از حسادت پریچهر نبود، اون شب و همونجا روی زانوی بهمن سحر میکردم. ولی انگار جفتمون از حسادتش وحشت داشتیم که بعد از بهتر شدن حالمون با یه حالت خجالت زده و شرمنده از هم جدا شدیم و پناه بردیم به اتاقمون. من به اتاق خودم و بهمن به اتاق کارش. و قطعاً اونم عین من تا خود سحر تو خودش مچاله شد و به حس حسرت توی دلش فکر کرد. حسرت این که کاش میشد مدت زمان بیشتری کنارش بمونم. کاش پریچهر این همه ازم وحشت نداشت. کاش قصه بابا لنگ دراز جودی ابوتو نخونده بودم. کاش حمیده از عشق به بهمن چیزی زیر گوشم نخونده بود. کاش میشد روزای بیشتری کنارش بمونم و طعم خوش پدر داشتن و بیشتر مزه کنم. اما تموم سهم من از بهمن و احساسات پدرونش شد همون شب سرد زمستونی توی تاریکی ایوون. صبح روز بعد کله سحر به دستور پریچهر کامیونی آوردم واسه بار زدن جهیزیم. هنوزم از گریه‌های شب قبل و بیداری کشیدناش تنم خسته و کرخت بود. پشت پنجره وایساده بودم و به اساسی که کارگرها بار می‌زدن نگاه می‌کردم و توی ذهنم توی اون خونه نقلی تصورشون می‌کردم. کمی بیش از حد مسخره می‌شد چیدمان این اسباب اساسی مجلل سلطنتی توی اون خونه نقلی. دیدنی بود چهره پریچهر بعد از دیدن اون خونه. مبلای طلای قهوه‌ای با چوب راش و بوفه بزرگی که قرار بوده کریای گرون قیمت رو داخلش جا بدیم، ناهم خونی خنده‌داری با رنگ سبز دیوارای خونه داشت. بعد از چندین ساعت غرغر کردن پریچهر سر کارگرا و کلنجا رفتن با بهمن تمام اساسی بار کامیون شد. لباس پوشیده و آماده منتظر مهران بودم که جلوتر از کامیون بریم خونه واسه چیدن جهیزیه که پریچهر غافلگیرم کرد. نمیخوای که تنها بری. باید منم باهات بیام. تو این کارگرا که بلد نیستین تنهایی خونه رو بچینید. استراب افتاد به جونم. اول آخرش که پریچهر اون خونه رو میدید. ولی خب دلم نمیخواست همین اول کاری با حرفاش ذوق مهران رو کور کنه و اوقاتمون رو تلخ. اما هر چی اصرار کردم که به اومدنش نیازی نیست، بی خیال نشد که نشد. و همراه بهمن پشت سرمون با ماشین خودشون اومدن. سوار ماشین مهران که شدم فهمیدم اون بیشتر از من نگران برخورد بهمن و پریچهره. مهران، میشه پیش ازت معذرت خواهی کنم واسه حرفایی که ممکنه پریچهر بزنه؟ لطفاً به دل نگیر. خجل نگام کرد. اینو نگو شربت. من شرمنده‌ام که نتونستم یه خونه خوب بگیرم.
که تو حالا جلوی پریچهر و بهمن شرمنده نشی. سعی کردم قدردان نگاش کنم. میدونی که من عاشق اون خونم و طرز فکرم با پریچهر زمین تا آسمون فرق داره. حتی یه تیکه از این جهازم باب میل من نیست و اگه به اختیار من بود خیلی چیزا جور دیگه ای بود. لبخند محجوبی زد. قول میدم دستم که باز شد همه چیزو عوض کنیم و جوری بخریم که خودت میخوای. دلم صندوقچه جایزی ننه گلابمو میخواست. صندوقچه‌ای که حتی جرأت آوردن اسمشو هم نداشتم و حتی نمیدونستم کجا باید دنبالش بگردم. آخرین باری که دیدمش اون روزی بود که نورالدین همایی قرار بود بیاد خونه قباد و به خیال خام من عقدم کنه. همون روزی که افسر به زور پیراهن دستسوز ننه گلابمو از صندوقچه جایزیم در آورد و تنم کرد. چقدر جاش خالی بود. جای ننه گلابم وسط این خونه خالی بود که بیاد با اشتیاق رو تاقچه قلاب دوزی هنر دست خودشو پشت پنجره‌های سالن بندازه و با دست اندازه پنجره‌ها رو وجب کنه واسه دوختن پرده‌های توری. اینجاست. تو قراره دختر برادر پریشهر زند رو بیاری تو این آشغالدونی؟ نمیگه اگه یکی از فامیلم ببینه چی پشت سرمون میگه؟ اگه ارثه نداشتی یه خونه خوب بگیری خب میگفتی خودم میگرفتم واسش. پریشهر با توپ پر جلوی در حیاط وایساده بود و به جون مهران غر میزد و حتی حاضر نبود پاش رو توی حیاط بذاره. خجالت زده و دستپاچه از حرفای تندی که نثار مهران میکرد خودم رو انداختم وسط. اینجا خواسته منه. خودم شرط گذاشتم که خونه سبا واسم بگیره. تموم این خونه و خرج و مخارجای این مدتم از جیب خود مهرانه. میدونی که من ترجیح میدم اینجوری زندگی کنم. خونه پدری مهران یه عمارت بزرگه ولی من دلم نمیخواد برم اونجا. پوزخند زد و 2 قدم ازم فاصله گرفت. آره میدونم. گفته بودم که لنگه مادرتی. تو فقط از من قیافه ارث بردی. ولی لنگه همون گلاب پاپتی و بیفکری. و فقط دلت میخواد زندگی رو به کام خودت زهر کنی. تا همه بگم وای چه زن بساز و خوبیه. حیف این جهازی که من واسط گرفتم که بیاری تو این لونه مرغ بچینی. نیشه آخرش رو زد و رفت. حتی حاضر نشد بیاد و تو خونه رو ببینه. اونقدر از چرندیاتی که پشت سر مادرم گفته بود عصبی بودم که یه آن خون به مغزم نرسید و رفتم وسط کوچه تا به راننده کامیون بگم جهازو برگردونه که بهمن دستمو گرفت و مانعم شد. شربت جان خواهش میکنم این جهاز هدیه من به توئه. هیچ دخلی به پریچهر نداره. از دارایی خودمه. منو که به پدری قبول داری؟ نه. وظیفمه واسه دخترم جهاز بگیرم. پس بذار وظیفمو درست انجام بدم. لبم از سرس میلرزید. اما من با هر بار دیدن این اساس یاد پریچهر اون خونه میافتم. تل خندید. یاد من چی؟ یاد بهمنم میافتادم. یاد عمر و جوونی که ازش توی اون عمارت حروم شده بود. خندیدم و سعی کردم بحثو عوض کنم. حالا خوبه نیومد توی خونه رو ببینه. فکر کنم نصف این کامیون جهازم اینجا جا نشه. دست بهمنو گرفتم و کشوندمش سمت حیاط. مهران با لب و لوچه آویزون لب ایوون نشسته بود و دستش رو روی پیشونیش فشار میداد. شادومان پاشو کمک کن اساسیه رو خالی کنیم شب شد. با صدای پر انرژی بهمن مهران از جا کنده شد. چشم بهمن خان. یه گوشه وایسادم و نگاهشون کردم. دونه بدونه و با احتیاط تموم اسباب اساسیه رو خالی کردن و خیلی زود هر سه تامون فراموش کردیم که همین چند دقیقه پیش پریچهر چه افتضاحی به بار آورده بود. همونجور که فکر می‌کردم فقط یکی از فرشا وسط سالن جا شد. اونم به زور. وقتی مبلای سلطنتی و بوفه بزرگ 2 متری روی فرش گذاشتیم، دیگه به زور 2 نفر میتونستن از میون مبل عسلی و بوفه رفت و آمد کنن. فرش کرم قهوه‌ای با مبل قهوه‌ای طلایی سلطنتی و دیوارای سنتی سبز رنگ ترکیبی درست کرده بود که هر کسی میدید خنده همونش نمیداد. بیشتر از این که هرسم بگیره از این وضع خنده بود که روی لبم میومد. ترکیب این خونه و این جهیزیه دقیقاً عین ترکیب ننه گلابم بود با این خاندان. همینقدر ناهمخون و مسخره. بهمن که پرده‌های مخمل قهوه‌ای رنگو به پرده پذیرایی وصل کرد و کنار من و مهران ایستاد، دیگه نتونستم خندمو کنترل کنم و بی‌قلاقش خندیدم. از خنده من بهمنم به خنده افتاد. ولی مهران از خجالت سرخ شده بود. سعی کردم خندمو کنترل کنم ولی امکان نداشت. اون قسمت پذیرایی از هر جای خونه با نمک‌تر شده بود. چارچوب فلزی رنگ سبز خورده پنجره که از پشت پرده نمایون میشد عین گذشته من بود که پریچهر هر کاریم میکرد از گوشه و کنار رفتارم میزد بیرون. به خدا این دیگه شاهکاره. خوب پریچهر نموند ببینه. اونقدر خندیدم که مهرانم به خنده افتاد. 3 تای این دیوونه ها میخندیدیم و عین خیالمونم نبود که میز ناهارخوری 12 نفره جهیزیه من توی این خونه امکان نداره جا بشه و باید همراه اون یه لنگ فرش اضافه پس فرستاده بشه به همون عمارت زن. بهمن همونجور که میخندید بریده لب زد.
این پنجره یه پرده توری میخواد. آخه حیف نور و نمای اون حیاط نیست که با این پرده مخمل زخیم گرفته بشه. خنده از رو لبم رفت و جاشو به یه آه پر حسرت داد. جای ننه گلابم خالی. اگه بود سر ستود واسش پرده توری میدوخت. آخ که چقدر دلم هوای صندوقچه جهیزیه‌شو کرده. حاضرم کل این جهازو با همون صندوقچه قدیمیش تاق بزنم. مگه کجاست؟ خب میارمش واسط. نگاه پر حسرتی به صورت امیدوار مهران انداختم و سر تکون دادم. خدا میدونه قباد و دختراش تا الان چی به روزش آوردن. با آوردن اسم قباد بهمن داغ دلش تازه شد و دوباره یادش اومد که مجبور واسه خونده شدن خطبه عقد قباد رو هم خبر کنه. نفس پرهرسی بیرون داد و همونجور که از خونه میرفت بیرون تا زد. من که مجبورم واسه عقد خبرش کنم. خب واسه صندوقچه جهیزیتم بهش رو میندازم. ته تهش 100 تومن پول میخواد در قبالش دیگه. اونقدر عصبی و کلافه بود که حتی با این نستا تا جوابشو بده. و از حیاط زد بیرون و درو به هم کوبید. هنوز نگاهم به پرده مخمل بود. شربت جون، ببخشید که باعث سرشکستگیت شدم. میدونم خیلی جلوی پریچه سرخورده شدی. اگه بخوای میتونم تو نصف روز کل خونه رو رنگ بزنم که لااقل به اساس جهازت بیاد. به زور بغضم و پس زدم و سعی کردم لبخندی نثارش کنم. نه سرخورده شدم مهران جان، نه خجالت کشیدم. این خونه با همین رنگ سبزش بهشت منه. هیچ کدوم از این اسباب اساسی هم جهیزیه من نیست. جهیزیه من همون صندوقچه گم و گور شده‌ایه که ننم واسم آماده کرده. اینا یه مشتی رو تخته است که بهمن و پریچر واسه آروم کردن وجدان خودشون و بستن دهن فامیلاشون بستن بریش من. اگه به من باشه دلم میخواد همین الان تمام این مبل و پرده ها رو بریزم وسط حیاط. این اساسا به تن زندگی من زار میزنن. بعد قواره و بزرگن. باب میل من همین دیواره سبزه که بوی زندگی میده. نه اون دیواره کنده کاری شده طلایی رنگ عمارت که قلب آدمو خفه میکنه. با این حرفا چنان بغضم شدید شد که مهرانم بغض کرد و تو بغلم گرفت. اگه به دلت نیست حاضرم همین الان همش رو پس بفرستم عزیزم. نفس عمیقی کشیدم تا بغضمو قورت بدم. و سرمو بیشتر توی سینه‌اش فرو کردم. نه، دلم نمیخواد بهمنو از خودم برنجونم. اون تنها کسیه که تو نمارت و اون خاندان واسم ارزش داره. شده تا آخر اون با این اساسو سر کنم، ولی دلم نمیخواد ناراحتش کنم. همونجور که موهامو نوازش میکرد روی سرم بوسه نرم میگذاشت. قربون دل نازکت برم. همین کارات منو دیوونه کرد. همین دل مهربونت منو عاشق کرد. سرمو از روی سینه‌اش برداشتم و در حالی که به زور با قد کوتاهم سعی کردم نگاهشو غافلگیر کنم، خندیدم. اولین بار کی حس کردی عاشقم شدی؟ سعی داشت نگاه نمدارشو ازم مخفی کنه که چونشو با دست گرفتم و سرشو به زور کشیدم پایین تا مجبور شه نگام کنه. فرار نکن مهران خان. میخوام بشنوم. دوست دارم بدونم. ولی من و تو به هم قول دادیم گذشته رو فراموش کنیم. آره، ولی اون 4 ماه در عین تلخی واسه من شیرین بود. با تعجب ابروهاشو داد بالا. چرا؟ آخه من فکر میکردم تو ازش بیزاری. با ناز خندیدم و با خجالت دست روی دهنم گذاشتم. راستش وقتی فهمیدم تو منو از حباب خریدی گفتم کارم خلاصه. پسر نورالدین میخواد بی‌سیرتم کنه. عین چی ازت میترسیدم. گفتم پام نرسیده به خونت بدبختم میکنی. ولی وقتی رسیدیم و چند روز گذشت و دیدم کاری به کارم نداری یه حالی شدم. درسته که از دید تو بی ارزش بود. دستشو گذاشت جلوی دهنم و بغلم کرد. نگو اینجوری. به خدا همون روزا هم از چشم من تو قشنگ و بی‌نقص بودی. اگه حرفی هم میزدم از سر بیچارگی خودم بود. از سر نفهمی و غم عزاداری. و الا همون شب اول که کته و سیب زمینی سرخ شده گذاشتی جلوم، دلم به حال جفتمون سوخت. دلم میگفت تو پاکی، اما عقلم نمیذاش باور کنه. آخه باورم نمیشد بابام رفته باشه به یه دختر بیگناه. شربت، وقتی بهش فکر میکنم میخوام دیوونه بشم. اون مرد با 50 سال سن تو رو انتخاب کرده بود فقط واسه یه شبش. اونم درست وقتی که یه دختر هم سن خودت داشت. خدا لعنتش کنه. اون بغض و اون حال خرابش رو نمیخواستم. واسه همینم با خنده اخم کردم. مهران خان، فکر نکن حواسم نبود و نفهمیدم چجوری دست به سرم کردی یا سوال من این نبود. خندید و من نفس آرومی کشیدم از عوض شدن فضای خفقان آور خونه. همونجور که میشست روی ما با دست اشاره کرد که روی سانوش بشینم. از خدا خواسته نشستم رو پاش و عین بچه‌ها دست انداختم دور گردنش. خب آقا، منتظرم. نمیدونم خجالت میکشید یا ترس داشت از اقرار کردم به احساساتش که تمام سگشو میکرد واسه در رفتن از زیر جواب دادن به سوالم. خب گونه‌شو بوسیدم. چنان جا خورد که تازه یادم اومد این اولین بوسه من به صورتش بوده. بگو مهران جان،
من از حرف زدن و شنیدن خوشم میاد. علل خصوص زدن حرفایی که دل آدمو خوش کنه. میترسم شربت جان. میترسم این حرفا حالتو بد کنه. میترسم ناخواسته دلت بشکنه. تون سر تکون دادم. قول میدم نشکنه. قول دادم بهش چون مطمئن بودم نشخوار خاطرات تلخ گذشته نمیتونه حال خوش الانمو خراب کنه. من تمام قد وایساده بودم به پای تقدیر خوشی که واسه به دست آوردنش جون کنده بودم. اولین بار که دیدمت تو دادگاه بود. خیلی بچه بودی. باورم نمیشد آقام با یه همچین دختری. آخه تو از حوا هم کوچولوتر به نظر می اومدی. جلوی قاضی گریه می کردی و اصرار داشتی به بیگناهیت. همون شد اولین و آخرین باری که اومدم دادگاه. هر کار می کردم باورم نمیشد از اونجور زنا باشی. تا اینکه مادرم گند زد به زندگی من و خودش. زن حاجمو که شد دیوونه شدم. تنها موندم چون دلم نمیخواست خونه حاجمو زندگی کنم. دلم نمی اومد ببینم زندگی از هم پاشیدم و تو خونه یکی دیگه جون گرفته. از زمین و زمان شاکی بودم و خب کی جز تو میتونست خشم منو خالی کنه. وقتی فهمیدم تبرئه شدی دیوونه تر شدم. گفتم میگیرمش میارمش پیش خودم و تقاص تمام عذابایی که تو این 3 سال کشیدم و ازش میگیرم. اما همین که دیدم دست و پام شل شد. به خدا قصد داشتم بیارمت خونه و رفقامو بیارم خونه تا داشتم زیر قولم میزدم. اصلا مگه میشد جلوی شکست شدن دلو گرفت؟ دل آدم که کاسه بشقاب نیست که تا دیدی داره سر میخوره بیفته دست بگیری زیرش و مانعش بشی که نخوره زمین. دل آدم همچین یهویی میشکنه که اصلا نفهمی که شکسته. جوری میشکنه که یهو به خودت میای میبینی سینه تیر میکشه و بغض داره خفت میکنه. کاش اونقدر پاپیچش نشده بودم. دید که بغضم گرفته و حتما فهمید که نمیتونم پای قولم بمونم که اونجوری سراسیمه او دست باچه شد. شربت عزیزم، به خدا عمدی نبود. من اولش قصدم اون بود، ولی هرچی گذشت بیشتر حس کردم مال این حرفا نیستم. تو پاک بودی، عین برگ گل. من اینو از نگاه معصومت حس می‌کردم و اگه اون خبر اونجوری به گوشم نمی‌رسید و اونجوری خله می‌شدم، الان همه چیز یه جور دیگه بود. به جون خودت که عزیزترین کس زندگی راست میگم. من از اولش حس کردم دلم نمیاد در حقت بدی کنم. اون شبم مست بودم. زیادی هم مست بودم. آخه کل فامیل و آشناها فهمیده بودن مادرم و حاجمو از اولش همو می‌خواستن. و حالا خوشحال و خرسند چشم انتظار ثمره عشقشونن. قول داده بودم. باید پای قولم میموندم. ولی زورم نمیرسید. زورم به اون حجم از غم و غصه و کینه و نفرتی که از تک تک آدمای دور و برم داشتم نمیرسید. چی میشد اگه یه بار، فقط یه بارم من عین بقیه زیر قولم میزدم؟ هیچی. به خدا که آبم از آب تکون نمیخورد. عصبی از روی پاش بلند شدم و پالتومو از گیره لباسی جدا کردم و دویدم سمت حیاط. هرچقدر صدام کرد اعتنایی نکردم. نمیشد که همیشه و همه جا من سنگ زیرین باشم و به این فکر کنم که کسی ازم نرنجه و دلش نشکنه. منم آدم بودم. دل داشتم. خوب از حیاط که زدم بیرون صدای قدمای عجول و تندش رو پشت سرم شنیدم و درست وقتی که پام به کوچه رسید دستم کشیده شد. شربت جان عزیز دلم، تو رو خدا، تو به هم قول دادی. غلط کردم. تو رو خدا نرو. رنجیده و مغموم نگاش کردم. کوچه تاریک بود و فقط برق اشک که توی چشماشو میتونستم ببینم. یعنی حق ندارم بعد از این همه بلایی که سرم اومده دلخور بشم. قول دادم آره، ولی زورم نمیرسه که پاش وایسم. مهران، من عاشقت شدم. چجوری فراموش کنم که تو یه روزی قصد داشتی منو پیشکش رفیقات کنی؟ هر چیزی رو تحمل کردم اما اینو نمیتونم تحمل کنم. چشماشو روی هم فشار داد. خاک بر سر من. کاش لال شده بودم ولی حرف نمیزدم. غلط کردم. گوه خوردم حرف زدم. سمسمه بار نالیدم. کاش من اونقدر پاپیچت نمیشدم. اینو گفتم و راه افتادم سمت خیابون. تنها چیزی که اون لحظه میخواستم خلوت و تنهایی بود و یه جایی که هیچ کسی دورم نباشه و من باشم و خودم، که با خودم خلوت کنم و کنار بیام با گذشته‌ای که شده بود سوهان روحم. ولی مگه من کجا رو داشتم جز اینجا و عمارت زند؟ صدای قدمای هراسونش رو پشت سرم شنیدم و قدممو تندتر کردم و بی هدف دویدم. حتما مهرانم میدونست جایی واسه رفتن ندارم که اونجوری دنبالم میدوید. شربت جانم، عزیز دلم، تو رو خدا صبر کن. سر خیابون با صدای بوق ممتد ماشینی که کم مونده بود سیرم کنه از حرکت وایسادم. چند لحظه بعد مهران عصبی و کلافه کشوندم سمت خودش و با حرص بغلم کرد. خواهش میکنم عزیزم، بذار حرف بزنم. این بار دیگه مطمئن بودم سرنشینای ماشینایی که از بغلمون رد میشن تموم حواسشون به ماست.
به من و مهرانی که کنار خیابون وایسادیم و همدیگر رو بغل کردیم. گفتم کردیم. آره، بغلش کرده بودم. آخه دردم خودش بود و تنها درمونم هم خودش. جز اون به کی پناه می بردم؟ بغض کرده همونجور که سرم روی سینش بود گفتم میخوام برم سر خاک فرزاد. نمیدونم چرا یهو این اومد سر زبونم. فقط میدونم اون لحظه بیشتر از هر وقت دیگه‌ای دلتنگ فرزاد بودم. دلتنگ بابام. آدمی که حتی یه بارم تو کل عمرم ندیده بودمش. و حالا حس میکردم از شدت دلتنگیش دارم دق میکنم. باشه عزیزم. باشه. هر جا تو بگی میریم. اصلا هر چی تو بخوای همون میشه. تو فقط آروم باش عزیزم. بیشتر از قبل سرمو تو بغلش فشار دادم. و سعی کردم یادم نیاد تا همین چند لحظه پیش چقدر ازش دلخور بودم و شاید هنوزم هستم. همونجور که دستش دوره کردنم بود، بوسه‌ای به سرم زد و راه افتاد سمت ماشین و آروم سمسمه کرد. به خداوندی خدا قسم، عاشقتم شربت. اگه 2 ثانیه، فقط 2 ثانیه نباشی، این قلب من از حرکت میسته و دق میکنم. مبادا به سرت بزنه کاری بکنی. تو تنها کس منی. تو نفس منی. آروم سر بلند کردم و نگاش کردم. حواسش به من نبود و رد اشک روی صورتش نشون از صداقت کلامش بود. تو دلم نالیدم منم جز تو کسی رو ندارم. تو هم تنها کس منی و شاید اگه تنها کسم نبودی دلخوریم ازت بیشتر کش می اومد. نه این الان که از سر بی کسی تا سر خیابون نرسیده از رفتنم پشیمون شدم. شاید اگه خانواده‌ای داشتم، اگه فرزاد و ننه گلابم زنده بودن دلخوریم ازش قدر چند روز کش می اومد. تا آخر سر حساب بدم به یه آشتی کنون با یه دسته گل پر از رز سفید. اونقدر تو خیالم با خودم کلنجار رفتم که نفهمیدم کی راه افتادیم سمت بالا شهر. هیچ جای نگاهی به دور و برم انداختم و وقتی احساس کردم راهی که پیش گرفته به شدت به چشمم غریبه میاد، مهر سکوت روی لبمو شکستم. کجا داری میری؟ بدون اینکه نگام کنه آروم لب زد. پیش فرزاد. شب بود. هوا تاریک بود و خیابونای بالا شهر خلوت‌تر از همیشه. حتی یادم نمیومد چند شنبه بود. فقط یادمه وقتی ماشین از حرکت وایساد با تعجب به دور و برم نگاه کردم. اطرافمون پر از درختای کاج و سرو بود و درختای میوه‌ای که تازه جوونه زده بودن. مهران که پیاده شد به ناچار پشت سرش از ماشین پیاده شدم. چرا اومدیم باغ؟ قرار بود بریم قبرستون. گناهم چی بود وقتی تصورم از قبرستون فقط همون بیابون برهوتی بود که ننه گلابمو توش خاک کرده بودیم. بیا بریم. باید همین جاها باشه. دستشو سمتم دراز کرد و من که از دیدن اون فضا و تاریکی شب وحشت کرده بودم از خدا خواسته خودمو بهش رسوندم و دست تو دستش گذاشتم. خوب که دقت میکردم بین هر چند تا درخت یه سنگ قبر سفید تو چشم میزد. مهران با دقت روی سنگا رو میخوند و رد میشد. با خودم خیال کردم حتما قبر پدرشم همینجاست که این طرفا رو اونقدر خوب بلده. به ته باغ نرسیده به قسمتی که دورش نرده کشیده بودم بهم اشاره کرد. باید اونجا باشه. اونجا مال خاندان زنده. قلبم شروع کرد به تون زدن. حالا که بهش فکر میکنم میبینم چقدر تلخ اولین دیدارت با عزیزترین کس زندگیت تو قبرستون باشه. حالا هر چقدرم که میخواد قبرستونش اعلی و عیونی باشه و سنگش تمیز و براق. چشمم روی سنگا میگشت به اسمش. 3مین قبر از سمت آخرین درخت سر بود که دیدمش. اسم بابا فرزادم و روی سنگ سفید تمیزی دیدم و باهام شل شد. نشستم کنارش و دستم روی تاریخ مرگش کشیدم. درست 34 روز بعد از تولد من. بابا فرزاد مظلومم 27 ساله بود که دوری من و مادرم و تاب نیورد و خودشو خلاص کرد. سلام بابا. بابا جون، خیلی دلم واسه تنگ شده. واسه صدات که هیچ وقت نشنیدم. واسه بغلت که هیچ وقت لمسش نکردم. واسه بوی عطرت. بابا، کاش اونقدر کم طاقت نبودی. کاش لااقل الان بعد از این همه سختی آغوشت نصیبم میشد. نه سنگ قبر سردت. دومله نچندان کهنه دلم سر باز کرده و بی توجه به حضور مهران داشتم تموم چرکش رو تخلیه می کردم. انگار با دیدن سنگ قبرش تازه فهمیده بودم چه بلایی به سرم اومده و این جماعت چه ظلمی در حق من و زندگیم کردن. از گریه که به حقیق افتادم مهران بغلم کرد و به زور سعی کرد از روی سنگ قبر بلندم کنه. عزیز دلم، خواهش میکنم آروم باش. به خدا اینجوری روح فرزادم عذاب میدی. سرچرخوندم و نگاش کردم. صورتش خیس اشک بود. همونطور که نگاش میکردم گفتم دارم از دلتنگی میمیرم مهران. چجوری آروم باشم وقتی دیگه امیدی به دیدنش نیست؟ من حتی یه بارم ندیدمش. لمسش نکردم. چجوری آروم باشم آخه؟
سرمو کشون توی بغلش و محکم به خودش فشارم داد. میگذره. مرور زمان غم تو کم رنگ میکنه. خو میگیری با این دلتنگی و یهو به خودت میای. میبینی شده یه قسمتی از زندگیت. راست میگفت. دقیقاً موقع مرگ ننه گلابم همین حسو داشتم. حس میکردم دارم از شدت دلتنگیش میمیرم. ولی نمردم. حتی روزای بدتر از اونم گذروندم. آدمیزاد راستی پوست گلفته. چجوری تاب آوردم این همه غمو؟ مهران همونجور که سرمو نوازش میکرد کنار گوشم سمسمه کرد. میخوای سر خاک مادرتم بریم؟ با این حرفش بغضم سنگین تر شد. اون بیچاره چه میدونست که قبر ننه گلاب من 100 فرسخ از این باغ خوش رنگ و لعاب دوره. مغموم گفتم از اینجا خیلی دوره. میبرمت. اگه ته دنیا هم باشه و تو بخوای میبرمت. میخواستم. اصلا از خودم بود. دلتنگ اونم بودم. دلتنگ غریبی و بی کسیش که حتی دنیای بعد از مرگشم فرسنگ ها با معشوقش فاصله داشت. از کنار قبر فرزاد بلند شدم و همینجور که نگاهم به اسمش بود لب زدم. بریم. مهران لحظه آخر 2 تا انگشتش روی سنگ زد و فاتحه خوند و دستمو گرفت. دلم سبک شده بود. اما هنوزم بغض داشتم. بغضی که بعید میدونستم تا لحظه عقد دست از سرم برداره. آخه اون روزا بیشتر از هر وقت دیگه دلتنگشون بودم. شاید 1 ساعت بعد وقتی شب از نیمه گذشته بود رسیدیم بالا سر قبر ننه گلاب. یه بیابون برهوت که صدای گرگ و شغال از دور دستاش به گوشمون میرسید. انگار که خو داشته باشم با اون فضا. بی کمک مهران راه افتادم تو تاریکی و رسیدم به سنگ قبر کوچیک و خاک گرفتش. انگار نه انگار که مال 4 سال پیش بود. جوری خاک گرفته بودش انگار 40 سال بود اینجا خوابیده بود و کسی بهش سر نزده بود. دستم رو روی نوشته سنگ کوچیکش کشیدم. سنگی که قباد با 1000 خواهش و التماس واسش گرفته بود. و اگه التماسش نمی کردم حاضر نبود واسه ننم حتی سنگ قبر بگیره. دلم بیشتر از هر وقت دیگه‌ای به حالش سوخت. جوری به دور از خونه و خانواده و معشوق به خاک سپرده شده بود که آسمون خدا هم به رشته افتاد. با اولین ردی که به دل آسمون افتاد مهران دستمو سفت چسبید. عزیز دلم بهتره بریم. اینجا اصلاً هم نیست. ترس تو چشماش خنده دار بود. البته واسه منی که به اون بیابون عادت داشتم دیدن ترس مهران خنده دار بود. این جماعت مایه‌دار چه میفهمیدن قبرستون چیه وقتی مرده هاشون رو تو خوش آب و هواترین نقطه شهر خاک میکردن. انگار ذهنمو خونده باشه. سرشو کنار گوشم آورد و آروم گفت مطمئنم روح گلاب و فرزاد الان یه جای خوب تو آرامش کنار هم قرار گرفتن. قصه این یه وجب خاک و اینجا رو نخور. تنها دلخوشیم همین بود. همین که خیال میکردم ننه گلاب و معشوقش بعد از مرگ یه جای دنج آروم به وصال هم رسیدن. اون شب وقتی دل از قبر ننه گلاب کندم که دل آسمون شکافته شد و بارون شدیدی گرفت. مهران کتشو بالای سرم چت کرده و هر دو میدویدیم سمت ماشین. 1-2 ساعتی از نیمه شب گذشته بود که رسیدیم امارت. انتظار داشتم بهمن عین همیشه توی ایوون چشم انتظارم نشسته باشه. ولی نبود. داوود پاشو در رو واسم باز کرد و مهران منتظر شد تا پله‌های ایوونو برم بالا و بعد خودش رفت. فقط 1 روز مونده بود تا مراسم عقد و من چنان گیج و سردرگم بودم که فقط خدا میتونه سالمو بفهمه. با یه حال زار پناه بردم به اتاقم و با همون سر و بزی که عین موش آب کشیده بود پشت پنجره نشستم. چه وقت بارون گرفتم بود آخه. دل تنگ من همینجوری شم بیقراری میکرد و حالا با ناله های شبونه آسمون طاقتش تاق شده بود. تا خود صبح همونجا نشستم و اشک ریختم. جوری که وقتی سوسن واسم صابونه آورد از دیدن سر و بزم شوکه شد و سینی صابونه از دستش افتاد و درست چند دقیقه بعد چره حالم کف دست پریچهر و بهمن بود. هیچ معلومه تو چته دختر؟ فردا مراسم عقدته ولی قیافت به عصا گرفته ها بیشتر میخوره تا عروس. با صدای پریچهر سر چرخوندم و نگاش کردم. یعنی آخرین باری که رفته بود سر خاک فرزاد کی بود؟ چند لحظه ای همونجوری نگاش کردم و یهو بی هیچ فکری لب زدم. آخرین باری که رفتی سر خاک فرزاد کی بوده؟ چنان از این سوالم جا خورد که خودشو به نشنیدن زد. چی؟ بلندتر داد زدم. میگم آخرین باری که رفتی سر خاک فرزاد کی بوده؟ چند قدم به هم نزدیک شد و نگاه نگرانی به سر و بزم انداخت. دیشب رفتی اونجا؟ منتظر نگاش کردم تا بفهمه بیشتر از هر چیزی مشتاق شنیدن جواب سوالمم. روی لبه تختم نشست و نفس عمیقی کشید. تقریبا میشه گفت هر 4 شنبه. روزای خلوت راحت ترم. چشمامو تنگ کردم تا شاید یادم بیاد روز گذشته چندمی روز از هفته بود. دیروز بعد از بردن جهیزیت رفتم دیدنش.
سیبک گلوش بالا و پایین شد و مردمک چشماش لرزید. جاش خیلی خالیه. جای همشون. گفت همشون. با اینکه مطمئن بودم منظور پریچه پدر و مادرش و فرزاد بودن، ولی دلم خواست خیال کنم منظورش تن گلاب منم هست. دارم از دلتنگی دق میکنم پریچه. پوزخند زد. نمی‌کنی. همون جور که من نکردم. دلم خواست داد بزنم و بگم جمع کن اون پوزخند مزخرف تو. من عین تو پوست کلوف نیستم. ولی یهو یادم اومد خون این زن توی رگای منه و من حتی از اونم پوست کلوفترم. پاشو یه دوش بگیر، بهمن واسط یه سورپرایز داره. تا تو دوشتو بگیری اونم میاد. سرخورده تر از اونی بودم که بخوام با هدیه و کادو و سورپرایز ذوق کنم. اون لحظه بیشتر از هر چیزی به آغوش پریچهر نیاز داشتم. به یکی که لااقل همدرد من باشه. ما جفتمون دلتنگ فرزاد بودیم و خب قطعاً این یعنی همدرد بودیم دیگه. ولی پریچهر بی توجه به حال خرابم از اتاق رفت و به سوسن دستور داد تا بیاد و کمکم کنه برم حمام. با همون لباسایی که پر از گل و خاک بود قدم برداشتم سمت حمام و تازه متوجه رد کفشای گلالودم شدم. حتما پریچهر از اینجای پاهای گلالود فهمیده بود به مادرم هم سر زدم. و الا سر خاک فرزاد که خبری از این روزای خراب نبود. با لباس زیر دوش وایسادم و به این فکر کردم که چقدر تو چنین لحظه‌ای تنها. هر دختری تو موقعیت من وقتی چیزی به مراسم عروسیش نمونده نیاز به مهر مادری داره. اونقدر با لباس زیر دوش موندم تا بالاخره آب سرد شد و مجبور شدم با آب سرد خودم رو بشورم. شستن که چه عرض کنم. درست عین قرقرای همیشگی حمید بانو گربه شوری کردم. آب رو که بستم دستم و اصلایی در نیمه باز حمام کردم بیرون و داد زدم. سوسن خانوم، حوله منو میدی لطفاً؟ چند لحظه بعد صدای آشنایی از پشت در به گوشم رسید. چرا سوسن؟ خودم حوله واسط میگیرم عروس خانم. حضور حمید بانو اون لحظه اونجا شاید بهترین غافلگیری زندگیم بود. دیگه بعد از اون هیچ وقت یه جا اونقدر خوب و بجا به مراد دلم نرسیدم. با چنان شوقی در حمامو باز کردم و روبروش وایسادم که پاک فراموشم شد هیچی تنم نیست. حمید بانو. لبخند پربغضی زد و بغلم کرد. جان حمید بانو. درد تو سر حمید بانو. چرا اینقدر زار و بیجون شدی؟ اون لحظه جز اون آغوش بیریا چیزی نمیخواستم. همین که یکی بود که درد دلمو بفهمه و تو بغلم بگیره واسم بس بود. چه خوب شد که اومدی. داشتم از بی کسی دق میکردم. بیشتر به خودش فشارم داد. نگو اینجوری. خدا قهرش میگیره. کس ما بی کسا خداست. عطر تنش رو بو کشیدم. بوی اولین روزای خوشم توی عمارت رو میداد. چند دقیقه که تو اون حال موندیم از لرزش تنم تازه یادش افتاد تو چه وضعیتی وسط اتاق وایسادم. وای دختر، حواسم رو پرت کردی. الان یخ میکنی. بیا حولت رو بپیچم بهت. حوله رو پیچی دور بدنم و با خنده به کت و دامن نمدار توی تنش اشاره کرد. ببین تو رو خدا. تازه اتوش زده بودم واسه امروز. نشوندم جلوی آینه. درست این قدیم که میگم منظورم چند سال پیش نیستا. منظورم همین چند ماه پیشه. ولی انگار چند سال گذشته بود از اون روزا. از تو آینه با ذوق نگاش کردم. عین همون روز اول بسک قشنگی کرده بود و موهای بیگودی شده‌ش رو از زیر کلاه ریخته بود بیرون. بهمن آوردهت. ابرو انداخت بالا و تشر زد. بابا بهمن. خندیدم. هنوزم سر این ماجرا حساس بود. همون جور که نگاهم از تو آینه به صورت جذاب و پرابهتش بود گفتم دیشب رفتم سر خاکش. دستش که میرفت تا موهای خیسم رو خوش کنه تو هوا خشکید. اولین بار بود میدیدمش. لب پایینش رو به دندون گرفت تا جلوی لرزیدنش رو بگیره. روی صندلی چرخیدم و دستش رو تو دستم گرفتم. حمید بانو، من هیچ کس رو جز فرزاد بابا صدا نمیزنم. یعنی حتی تو کل عمرمم قبادو که خیال میکردم بابامه بابا صدا نزدم. لبخند زد. اما بهمن قدر فرزاد میخوادت. دستشو بوسیدم. چون درست به وقتش به دادم رسیده بود. منم قدر فرزاد میخوامش. ولی بابای من فقط اون آدمیه که وقتی حس کرد نمیتونه نجاتم بده خودشو خلاص کرد. شاید فرزاد از نظر خیلیا ضعیف و کم طاقت بود. ولی از نظر من قوی ترین آدم دنیا بود. خیلی دل میخواد گذشتن از زندگی خوشاب و رنگی که خانواده‌ات واسه ساختن. حمید بانو لبخند شیرینی زد و سرمو به سینه‌اش چسبوند. حق با توئه. باشه. ولی منم بیشتر از گلاب نخوامت کمتر نیست علاقم. هیچ میدونی چی کشیدم این مدت. سرمو از روی سینه‌اش بلند کردم. تو هیچ میدونی چیا به سر من اومده. کجا بودی اصلا حمید بانو؟ تو خونه یه پیرزن زندگی میکردم.
ازش پرستاری میکردم. چند بار اومدم اینجا دنبالت. این زنی که سوسن نم پس نمیداد. با پریچهرم جرأت حرف زدن نداشتم. تا اینکه آخر سر رفتم دفتر بهمن. به زور پیداش کردم. انگار درست حسابی سر کار نمیرفته. بهم گفت که پریچهر بیرونت کرده و نمیتونه پیدات کنه. سر زده بودم به صورتش و منتظر تا از بقیه اتفاقا بگه. ولی انگار تا همینجا از ماجرا خبر داشت. کلک، این پسره رو از کجا پیدا کردی؟ بهمن میگفت خیلی همو دوست داری. مطمئن شدم که دیگه چیزی نمیدونه. نه از ماجرای مهران و آشنایی باهاش، نه از بلایی که به سرم اومده بود. دلم هم نمیخواست اون شرایط چیزی بفهمه. واسه همین چرخیدم سمت آینه و لبخند زدم. میگم به وقتش. تو بگو چی شد که برگشتی. فهمید که دارم تفره میرم ولی پاپیچم نشد. دیشب بهمن اومد سر وقتم. یه تای ابرومو دادم بالا. بهمن؟ آره دیگه. اومد گفت پیدات کرده و داری ازدواج میکنی. اولش خیال کردم با نصیر. راستش خیلی ناراحت شدم. اما بعدش بهم گفت طرف یه آدم درست و حسابیه. خندیدم و گفتم واقعا بهمن اینو گفت؟ آره خب مگه چیه؟ شونه بالا انداختم. آخه چندان راغب نبود به وسط ما. یه جورایی مخالفم بود. خندید و قبل از اینکه سشوار روشن کنه گفت همه ی پدرها همینن. خیال میکنن هیچ مردی روی این کره خاکی نیست که لیاقت دخترشونو داشته باشه. اینو گفت و وای نستا تا به جونش خور بزنم. و سشوار رو روشن کرد. تمام مدتی که سرش گرم خوش کردن موهام بود نگاش میکردم. عین یه معجزه نازل شده بود واسم. انگار نه انگار که تا همین چند دقیقه پیش داشتم از شدت دلتنگی دق میکردم. حمید بانو با وسواس خاصی موهامو بالای سرم بست و پیراهن بلندی از تو کمد در آورد و کمک کرد تنم کنم. حالا این شازده دوماد کی میاد که ما ببینیمش؟ نمیدونم. از دیشب ازش خبر ندارم. تازه یاد مهران افتادم که با چه حال خرابی ولش کرده بودم. من از تک تک رفتار و حرفاش میفهمیدم که ترس از دست دادن منو داره. یه ترس عجیب که زیاد از حد واسم غیر قابل هضم بود. شربت جان، دوستش داری واقعا یا واسه فرار از پریچهر داری باهاش وصلت میکنی؟ عین یه بازجو که با تمام قدرت و ابهتش زل میزنه تو چشمای متهم تا مچش رو بگیره نگام میکرد. لبخند زدم. هر دوتاش. اخم کرد. یعنی چی؟ مگه زندگی بچه بازیه؟ نفس عمیقی کشیدم و ماتی که کمرنگ از توی کشو برداشتم و روی لبم کشیدم. شاید اگه این رفتاره تند و عجیب غریب پریچهر نبود، حالا تم به ازدواج نمیدادم. نه که دوستش نداشته باشم و دارم. خیلی هم دارم. ولی اگه پدر و مادرم بودن دلم میخواست چند سالی رو تو خونه پدرم به دور از جنگ و آشوب با همه زندگی کنم و خانم خونه کسی نباشم. میفهمی چی میگم حمید بانو؟ نگاهش میگفت که میفهمه. بهمن خوب کسی رو واسه درمون دردم آورده بود. حمید حرفای نگفته دلمو میفهمید. چه برسه به گفته هاش. بغلم کرد و زیر گوشم زمزمه کرد. فقط از خدا واسط خیر میخوام. همین. ولی من از خدا آرامش میخواستم. چیزی که هیچ وقت تو زندگیم حس نکرده بودم. دکمه های پیراهنم رو که از پشت مرتب کرد، دوتایی با هم از اتاق زدیم بیرون. حضور حمید بانو توی اون لحظاتی که حس میکردم تنها ترین عروس دنیا، درست اینه یه باتری قلمی بود که دقیق و به موقع به داد ساعت رو به موت دلم رسیده بود. دلی که از شدت بیکسی داشت از با در می اومد. توی سالن اصلی بلبشویی بود. 10-15 تایی کارگر دور خودشون میچرخیدن و پریچهر بالا سرشون وایساده بود و غر میزد. خودم رو رسوندم بهش و با تعجب به کارگرها اشاره کردم. چه خبره اینجا؟ دارن چی کار میکنن؟ کلافه سر تکون داد. اینا رو شوهرت فرستاده. قرار سفره عقد بچینن و جایگاه عروس و دوماد و گلکاری کنن. ولی ببین تو رو خدا، دست و پاهاشون تو هم گره خورده. چی میشد یکم پول بیشتری خرج کنه کارگر کاربلدتر بگیره؟ نگاه نگرانم و دوختم به ردیف دسته های گلی که کنار دیوار بود. 10-15 تایی دسته گل بزرگ رز سفید و گل داوودی زرد و برگای سبز. میدونستم مهران اوضاع مالی چندان خوبی نداره. دفترش رو تازه راه انداخته بود و تمام پولی که از قرارداد اولش به دست آورده بود داده بود پای خونه. و حالا این سفره عقد و گلکاریش از کجا در اومده بود نمیدونم. کلافه نفسمو دادم بیرون. کی گفته این کارا رو بکنه؟ نیازی به این بریز به پاشا نبود. پریچهر جوری چپ چپ نگام کرد که انگار فوش ناموسی بهش داده بودم. چی میگی تو شربت؟ میخوای آبرون بره؟ با اون خونه‌ای که واسط گرفت که حسابی بی عزتت کرد. حالا میگی سفره عقدم نمیخوای؟ خودم بهش گفتم اگه نمیتونه بگیره بگی تا خودم بگیرم. ولی انگار هرچی نداره رگ غیرت خوبی داره. زود دست به کار شد.
وسط نیش و کنایه های پریچه صدای مهران رو از تو حیاط شنیدم و بی توجه به پریچه راه افتادم سمتش. داشت میز و صندلی‌ها رو از وانت پیاده میکرد. لباساش خاکی و سر و وضعش حسابی خسته و داغون بود. دلم به حالش سوخت. حقش نبود این همه به دست پریچه خفت بکشه. خودم رو رسوندم بهش و به زور لبخند زدم. خسته نباشی عزیزم. تا نگاش به هم افتاد گل از گلش شکفت. تو که کنارم وای میسی و اینجوری نگاه میکنی کل خستگی دنیا از تنم میره. با لبه آستین پیرهنم گرد و خاک سرشونه های کتش رو پاک کردم و گفتم ببخشید که به خاطر من تو دردسر افتادی. نمیدونستم پریچه این درخواست رو ازت کرده. با ذوق به حرکات دستم نگاه میکرد. کارم که تموم شد دستم رو گرفت و کشوندم گوشه از باغ که دور از دید کارگرا بود و بغلم کرد و همونطور که سرمو میبوسید گفت تو لیاقتت خیلی بیشتر از این حرف است. میفهمی اینو؟ من وظیفمه سر تا پاتو طلا بگیرم. چند بار دیگه باید این حرفا رو زیر گوشم سمسمه میکرد تا باورم بشه این احترام و حقمه و لایق خوشبختیه. چقدر دیگه باید خودشو واسم به آب و آتیش میزد تا یادم بره که اون حرفاش همه اثر عصبانیت و حرص و کینه بوده. اینجور که معلوم بود حالا زمان میبرد فراموشی من که یادم بره چیا به سرم اومده تا بالاخره یکی رو برون وایسه و از حق و حقوق و لیاقت واقعیم بگه. شربت جانم منو بخشیدی؟ میدونستم چی میگه ولی خودمو زدم به اون رو تا از زیر جواب دادم بهش تفره برم. واسه چی؟ گردن کج کرد و با یه حالت با نمکی مصدومی نگام کرد. شربت اگه بگی نه ناراحت نمیشم. من تا آخر عمر صبر میکنم تا تو منو ببخشی بالاخره. تموم تلاشم میکنم تا بخشیده بشم. بخشیده بودمش. یعنی اصلا چیزی رو ازش به دل نگرفته بودم که حالا بخوام واسه بخشیدن و نبخشیدنش دل کنم. نبخشیدم. یهو رنگ از صورتش پرید. اونقدر وحشتناک که بی معطلی خندیدم و ادامه دادم. چون هیچی ازت به دل نگرفته بودم که نخوام ببخشم. مات و مبهوت نگام کرد. مهران، جان مهران، من بهت حق میدادم که عزادار زندگی به باد رفتت باشی. تو بدی در حق من نکردی. حتی از اون آشغالدونی قبادگدا هم نجاتم دادی. چشمای سیاه کشیده‌اش نمدار بود و بیشتر از هر وقت دیگه ای مظلوم. سرشو جوری پایین انداخت که کنترلمو از دست دادم و بی هوا بغلش کردم. مهران، ما به هم قول دادیم فراموش کنیم دیگه. تنم اونقدر به تنش نزدیک بود که انگار قلبش اونجوری بی محابا تو سینه من میزد، نه تو سینه خودش. به به لیلی و مجنون، چشم ما رو دور دیدی عروس خانوم. با صدای شوخ حمیده بانو هول و دست باچه از مهران فاصله گرفتم. مهرانم بدتر از من چنان سرخ شده بود که انگار چه خبر بود. عیبی نداره دخترم. امروز و فردا دستتون گردن هم دیگه است. شما دو نفر دیگه مال همید. حالا نمیخوای منو به این شازده معرفی کنی؟ با لحن مهربون و دلجوی حمیده کمی از اضطرابم کم شد و جون گرفتم. اما مهران همچنان خجل و شرمنده این پا اون پا میکرد. ایشون حمیده بانو هستن. از قبل هیچ حرفی راجع به حمیده بانو با مهران نزده بودم و حالا مونده بودم چجوری بهش معرفیش کنم که در حقش اشراف نشه. حمیده هیچ وقت در حد یه ندیمه نبود واسم. اون همیشه مهر مادری خرجم میکرد. هم خرج من هم خرج بهمن. ولی دلم هم نمیومد جای ننه گلابم بذارمش. کمی منومن کردم. حمیده بانو قوت قلب منه. تنها همدمم توی این امارت. مهران لبخند محجوبی زد. میدونم. تعریفشونا زیاد شنیدم. جفت ابروهام پرید هوا و تا خواستم سوال پیچش کنم یادم به دختردایی پریچهر افتاد. نصیبه‌ای که مهران باهاش در ارتباط بود و تمام چم و خم زندگی منو از زیر زبونش کشیده بود بیرون. این بار تو دلم از نصیب شاکی نشدم چون کار منو راحت تر کرده بود واسه معرفی حمیده بانو. حمیده بانو با نگاه دقیقی مهران رو زیر نظر گرفته بود. خب مهران خان، شربت که به هم نگفت چجوری آشنا شدیم. شما نمیخوای چیزی بگی؟ دوباره صورت مهران عین لبو سرخ شد. دست باچه پریدم وسط حرف حمیده بانو. حمیده بانو جان، بعداً واسه تعریف میکنم. فعلا بیا بریم یه چیزی حاضر کنیم واسه کارگرا. این سوسن که اصلا اهل شیرینی پختن نیست. اینو گفتم و چشمک ریزی به مهران زدم و دست حمیده رو گرفتم و کشوندم سمت مطبخ جدیدی که تقریبا کنار ساختمون بود. اینجا رو ندیدی حمیده بانو؟ ببین عجب جایی ساختن. حمیده نگاه بیمیلی به دور و بر مطبخ انداخت و رو ترش کرد. اما اون مطبخ قدیمی عطر و بوی زندگی داشت. این الان شده عین باقی جاهای عمارت. این حرفش یعنی حمیده بانو
نمیدونست اون مطبخ تو خودش چه خاطرات تلخی داشته. وگرنه اونم عین من و پریشر ازش فراری می بود. نمیخواستم یه روز مونده به عقد اوقات تلخی کنم. واسه همین چیزی نگفتم و وارد مطبخ شدم. و از سوسن خواستم بساط کلوچه پزی رو واسم حاضر کنه. کارگرا بهونه بودن. وگرنه درد من چیز دیگه ای بود. پختن کلوچه تنها کاری بود که میتونست از غم و غصه دورم کنه. واسه همینم پناه برده بودم به پختنش. حمیده بانو دست به سینه وایساده بود یه گوشه و با لبخند زل زده بود بهم. کمی که با آرد ور رفتم، چونم گرم شد و نطقم باز. فردا قراره واسه عقدمون قباد بیاد. بهمن گفته شاید بتونه صندوقچه جهازمم بیاره. نمیدونی چقدر دلم اون صندوقچه رو میخواد حمیده. یه ریز حرف زدم. از زمین و زمان گفتم واسش. ولی تموم تلاشمو کردم تا از مهران و ماجرای آشناییمون و بلایی که سرم اومده بود چیزی نگم. اونم حرف زد واسم. از اون چند ماه دوری، از پیرزن مریض احوالی که پرستارش بود و صدای کلنگ قبرش به گوش میرسید. یهو وسط حرفا شدم افتاد به این که بعد از مرگ اون پیرزن حمیده بانو دیگه جایی واسه موندن نداره. درسته بهمن رفته سر وقتش، ولی وقتی من اینجا نباشم حمیده بانو قرار ندیمه کی باشه؟ پریشر، عمرن اگه حمیده بانو طاقت همچین چیزی رو داشته باشه. به سرم زد بهش پیشنهاد بدم با هم بیاد. درسته خونه مهران امارت نبود که ندیمه بخواد، ولی من نیاز داشتم به بودن کسی که غمخوارم باشه. حمیده بانو جان، تو هم با هم میای؟ از این حرفم اصلا جا نخورد. انگار که مطمئن بود همچین پیشنهادی بهش میدم. قصه منو نخور دخترم. تو طالع من تنهایی حک شده. بعدشم پاشم بیام خونه تا عروس دوماد که چی؟ سرخر میخوای؟ میونه بغزم لبخند زدم و لب ورچیدم. این حرفا رو نزن. غمخوار میخوام. بهم نزدیک شد و دستای پر از آرد و خمیرمو تو دستش گرفت. الهی که دیگه غم نداشته باشی که نیاز به غمخوار داشته باشی. خندیدم. منظورم غمای گذشته است. ماشاءالله اونقدر زیادن که اگه تا آخر عمرمون دوتایی بشینیم پاشو بخوریم تمومی ندارن. برق اشک نشست به چشماش. دیدم حرفم زیادی تلخ بوده. خمیر کلوچه رو توی سینی گذاشتم و من کردم. لطفاً با هم بیا حمیده بانو. خواهش میکنم. اما بهمن بهم گفته همینجا بمونم. پیش پریچر. انگار قراره بعد از رفتن تو طلاقش بده. نگرانه که تنها بمونه. پس بهمن هنوزم سر تصمیم خودش مصمم بود. خیال میکردم حمیده هم عین من از این تصمیم بهمن ناراضی باشه. ولی لبخند رضایت روی لبش متعجبم کرد. چرا خوشحالی حمیده بانو؟ من خیال میکردم تو هم عین من از این تصمیم بهمن ناراحت بشی. حمیده خنده مرموزی کرد و سر تکون داد. من آرزوم بود این پسر از شر پریچر خلاص بشه. ولی خب دلمم نمیخواست که دلیل طلاقشون تو باشی. و احساساتت نسبت به بهمن. شاید باورت نشه شربت. ولی من تو رو قدر بچه‌ای نداشته خودم دوست دارم و خب قطعاً هر مادریم تو موقعیت من بود دلش نمیخواست تقدیر بچه‌ش اینجوری رقم بخوره. میفهمی که چی میگم؟ دوست نداشتم بعد از این همه سختی و عذابی که کشیدی زندگی تو روی آوار زندگی پریچر بنا کنی. میفهمیدم چی میگه. تک تک کلمات حرفش عین قطرات بارون که روی زمین خشک کویر میشینه به دلم میشست. بعد از آماده شدن کلوچه ها حمیده بانو چند تا فنجون قهوه‌ای ترک آماده کرد و هر دو به همراه هم راه افتادیم سمت سالن عمارت که حالا صندلی‌ها دور تا دور میزای چند نفره چیده شده بود و روی هر میز دسته گلی قرار گرفته بود. اما سفره عقدم هنوز ناتمام بود. یه فنجون قهوه از تو سینی برداشتم و 2 تا کلوچه کنارش گذاشتم و کنار مهران ایستادم. بس دیگه عزیزم. دست از کار بکش و بیا و ببین که چه شیرینیایی واسط پختم. آخرین صندلی رو پشت میز مخصوصش گذاشت و رو کرد بهم. واسه من پختی؟ واسه اون پخته بودم. واسه آوردن لبخند روی لبش. اگه امروز مهران اینجا نبود قطعاً من تا خود شب یا حتی تا خود فردا تو اتاقم میموندم و قصه میخوردم. البته حضور به موقع حمیده بانو هم چندان تأثیر نبود. فنجون قهوه رو که از دستم گرفت چه شرخوندم دور سالن دنبال بهمن، اما نبود. امروز اصلا ندیده بودمش و حتی فرصت نکرده بودم بابت حضور حمیده بانو ازش تشکر کنم. حمیده که نگاه سرگردونم و میشناخت کنار گوشم گفت نگران نباش، حتما رفته پی قبادگدا و صندوقچه جهیزیه. نگران که بودم، ولی دیگه نگرانیم دردی از من دوا نمی‌کرد و جز تبکاری از دستم بر نمی‌اومد. اون روز تا عصر مهران درگیر چیدن سالن و سفره عقد بود و من تمام مدت با عذاب وجدان نگاش می‌کردم. عذاب وجدانم وقتی بیشتر شد
که فهمیدم واسه راه انداختن اون سوروسا 2000 تومن از رفیقش قرض کرده که واسه اون زمان اصلا مبلغ کمی نبود و کلافگیم از این کار سمانی بیشتر میشد که میدیدم این سوروسات که این همه خرج روی دست مهران گذاشته بودم دل پریچه رو راضی نمی‌کرد. و وقتی میدیدم اونجوری با حقارت به سفره عقد و چیدمان سالن نگاه میکنه خونم رو میخورد. اون روز به هر سختیی که بود با حرص خوردن من و شرمندگی مهران به شب رسید. شبی که انتظار برگشتن بهمن رو میکشیدم. شبی که بعد از ماها قرار بود کنار حمیده بانو سحر بشه. دلهره داشتن تو همچین شبی زیادم چیز عجیبی نبود. یعنی میخوام بگم مطمئنم تمام دخترها توی موقعیتی شبیه من همچین دلهره‌ای رو تجربه کردن. اما دلهره من کمی زیاد از حد زیاد بود. دلهره رفتن بهمن، دلهره اومدن قبادگدا، دلهره رو در رو شدن با تمام آدمایی که خبر از تمام چم و خمای زندگیم داشتن. دلهره مهران و تنها بودنش تو روز عروسیش و 1000 تا چیز دیگه که اگه بخوام اسم برم تا خود صبح باید بگم و بنویسم و مثنوی 70 من تحویل بدم. دلهره هایی که حتی نمیتونستم 1/3 با تنها غمخوار زندگیم حمیده بانو در میون بذارم. شب از نیمه گذشته بود و جفتمون توی اتاق من تنگ هم روی تخت دراز کشیده بودیم. آخرین شبی بود که توی عمارت زن به عنوان دختر خونه میخوابیدم. واسه همینم دلو به دریا زدم و برخلاف اعتقادات پریچه و رسوم عمارت کنار ندیمم روی تخت دراز کشیده بودم. اگه برنگشتی. با این حرفم حمیده بانو نفس عمیق کشید و من خیال کردم اونم قد من از همچین چیزی وحشت داره. ولی سعی در انکار کردنش داشت. چرا برنگرده بچه؟ زده به سرت. بیفکر گفتم. به قول خودش اون همیشه تو همه موقعیت‌های سخت زندگیش دیر رسیده بود. میترسم این بار دیگه برنگرده. واقعا میترسیدم. از آخرین باری که بهمن رفت و برنگشت اصلا خاطره خوبی نداشتم. حمیده بانو که جوابمو نداد با خودم فکر کردم اگه بهمن نیومد و سر سفره عقدم حاضر نشد جواب بله نمیدم. درسته که اونو به عنوان پدر قبول نداشتم. اما قدر فرزاد واسم عزیز بود و دوستش داشتم. حالا شاید کمی کمتر. ولی خب نبودش تو روز عروسیم درد کمی نبود. اونقدر به همین چیزا فکر کردم که تو آغوش حمیده به خواب رفتم. و صبح وقتی چشم باز کردم که هیاهویی توی عمارت به پا شده بود و جای خالی حمیده بانو کنارم و گرمای تنش که سرد شده بود نشون میداد که خیلی وقت از خواب بیدار شده. ترسیده از جا پریدم و تا خواستم خودم به پنجره برسونم در اتاق باز شد و حمیده بانو با سینی صبحانه به دست توی چارچوب در ظاهر شد. به به عروس خانوم، صبحتون بخیر. ببین چه صبحونه‌ای واسط حاضر کردم. هرچی نباشه این آخرین صبحونه‌ایه که به عنوان دختر مجرد تو این خونه میخوری. از فردا دیگه خانم خونه خودتی و تاج سر مهران خان. هنوز دلم شور میزد و حتی لبخند روی لب حمیده و بوی خوش املت پنیر هم نمیتونست چیزی از دلهرم کم کنه. بهمن اومده. لبخندش کمی جمع شد ولی سعی کرد خودشو نبازه و دوباره کشی به گوشه های لبش داد. نه، یعنی آره. دیشب دیر وقت اومده، امروز رفته پی کار دیگه. تو نمیخواد نگران باشی. پاشو که باید صبونه بخوری و حاضر بشی. مهران اومد و گفت آرایشگره تا چند لحظه دیگه میاد. کلافه سر تکون دادم. ای کاش قبول نمی‌کردی آرایشگر بیاره. آخه یکم دستش تنگه. خودت که بلد بودی. حمیده لبخند مهربونی زد. تو قصه اونو نخور. بیچاره این همه خرج کرده. یعنی این وسط فقط موزه مشراتگر زیادیه. معلومه که نمیخواد جلوی پریچه رو بهمن کم بیاره. فقط نمیدونم چرا اینقدر تنهاست. پدر و مادر نداره، خواهری، برادری، کسی. فقط 5 ساعت مونده بود تا زمان عقدم و اصلا زمان مناسبی نبود واسه با خبر شدن حمیده بانو از چند و چون ماجرای من و مهران. لبخند مسخره‌ای زدم و با دستپاچگی حوله حماممو برداشتم و چپیدم توی حمام و داد زدم. فقط یه مادر داره با یه خواهر که بعید میدونم بیان. اینو گفتم و با عجله در حمامو به هم کوبیدم تا به خیال خودم مانع سوال جوابای زیادی حمیده بانو بشم. ولی صحیح خیال باطل. حمیده بانو زرنگ‌تر از این حرفا بود که یه در بسته حموم بتونه مانعش بشه. چنان با شتاب در حمومو باز کرد که قلبم هوری ریخت. چی گفتی؟ یعنی میخوای بگی مادر و خواهرش با بساطتون مخالفن؟ بعد تو عین خیالتم نیست. دختر، فکر کردی زندگی بچه بازیه؟ نمیدونی اگه مخالف باشن نمیذارن یه آب خوش از گلوتون پایین بره؟ منو من کردم. نگران نباش. ماجرا اصلا اون چیزی که فکر میکنی نیست. بعد با خودم گفتم ماجرا خیلی از اون چیزی که فکر میکنی بدتره.
اصلا واسه همینم هست که دلم نمیخواد بدونی. چون مطمئنم اگه بفهمی ماجرای من و مهران چیه و از کجا شروع شده، قطعاً تک تک گیسای روی سرمو میکنی. بی توجه به آب گرمی که باز کرده بودم و رختایی که سعی داشتم با تعلل از توی تنم در بیارم، بیشتر داخل حمام شد و به هم تشر زد. بچه، چرا اینقدر مارموز شدی؟ چرا دهن باز نمی کنی تا من بفهمم اینجا چه خبره؟ میترسم زندگی خودتو به باد بدی. حالا فهمیدم نه این پریچه یه جو عقل تو سرشه، نه بهمن. خودت هم که ماشاءالله افسار زندگی تو دادی دست دلتو، ده برو که رفتی. کلاف سر تکون دادم. حمید بانو جان، مطمئن باش همه چی رو به راهه. من همه چیزو به وقتش واسه تعریف میکنم. ولی الان وقتش نیست. یعنی نه وقتش هست نه موقعیتش. اجازه بده دوش بگیرم که تا چند دقیقه دیگه آرایشگر از راه میرسه. ناچار با یه چشخوره از حموم رفت و من یه نفس راحت کشیدم. دوش آبو دوباره باز کردم و با لباس زیرش وایسادم. اگه میفهمید که مهران پسر کسیه که من یه روز به جرم قتلش زندان بودم، قطعاً سقف این عمارت رو سر هممون خراب میکرد و هیچ کس هم دیگه جلودارش نبود. اون زیر دوش موندم تا صدای زن مشرادیگر رو شنیدم و خیالم راحت شد که اگه از حمام برم بیرون دیگه با حمید بانو تنها نیستم. از تنها موندم باهاش و گیر افتادن ته بنبست سوال پیچاش میترسیدم. تنمو شستم و موهامو آب کشیدم و دوش آبو بستم. به محض بسته شدن دوش آب تقی به در خورد و چند لحظه بعد حمید بانو حوله رو به دستم داد. نگاهش هنوزم دلخور بود، ولی ترجیح میدادم این نگاه دلخور رو به جون بخرم تا عصبانیت و دلخوریشو. تعریف کردن ماجرای مهران یه سر دو سر نداشت آخه. من اگه میخواستم ماجرای آشنایی با مهران رو واسش تعریف کنم، باید کل اتفاقات این مدت رو کف دستش میذاشتم. و خب قطعا عواقب خوبی نداشت این ماجرا. نفس عمیقی کشیدم و وارد اتاقم شدم. زن آرایشگر زنی بود بالا بلند و اخمو، ولی کار بلد. حمید بانو فقط یه دست لباس راحتی تنم کرد و یه گوشه نشست. آرایشگر عین فرفر دورم میچرخید و موهامو بیگودی میپیچید. بلافاصله به تنم روغنی زد که بوی گل همیشه بهار میداد. پشت لبمو بند انداخت و زیر ابروهامو با موچین برداشت و شروع کرد به بزر کردن صورتم. تک تک مراحلش رو از توی آینه نگاه میکردم. مهارت داشت و دستاشو ماهرانه تکون میداد. وقتی آرایش ملیح خوشرنگی روی صورتم نشون، مطمئن شدم مزد این آرایشگر ماهر مبلغ کمی نبوده و بازم عذاب وجدان افتاد به جونم. کارش که تموم شد، زنی که حتی اسمش رو هم نمیدونستم از حمید بانو خواست تا لباس عروسمو بیاره. انگار در نبود من، مهران پاکت لباس عروس رو به دستشون رسونده بود. لباسی که سلیقه خودم بود و خیلی دوستش داشتم. لباس ساتن صدفی رنگ آستین پفی. حمید بانو و آرایشگر لباسمو تنم کردن و هر دو با هم بندینکای پشت کمرم رو تا جایی که جا داشت کشیدن. نسبت به چند ماه قبل خیلی لاغرتر شده بودم. حتی به نسبت اون روزایی که توی زندون توی سلول اعدامیه زندگی می‌کردم. به خودم که اومدم دیدم زنی کم سن و سال از تو این زور زده بهم. زنی که بی‌شباهت به پریچهر نبود، به همون زیبایی، به همون گیرایی. فقط قد و بالاش بیشتر شبیه ننه گلاب بود. ریزه و نحیف و لاغر. رو بهش لبخند زدم و درست برعکس پریچهر جواب لبخندمو با لبخند داد. عین یه تیکه ماه شدی. الهی که هرچی شر و بدیه تا آخر عمر ازت دور باشه. چشم از زن تو عینه گرفتم و دوختم به حمید بانویی که با چشمای پر از اشک بغل دستم وایساده بود و زور زده بود بهم. کاش میشد بهش بگم دیگه هیچ شر و بدی توی دنیا وجود نداره که سر من نیومده باشه. دیگه نگران چیزی نباش. اما دلم نمیومد خوشی رو به کامش سر کنم. واسه همین لبخند زدم. خیال تخت حمید بانو. دیگه هیچ شری جرأت نمیکنه تا یه قدمی من بیاد. شربت دیگه بزرگ شده، عاقل شده. اجازه نمیده دیگه هیچ بلایی به سرش بیاد. اون دیگه داره از تمام آدمای سمی زندگیش فاصله میگیره. اینا رو گفتم و ناخودآگاه یاد قبادگده و بچه‌هاش افتادم. ای کاش میشد امروز نیاد. کاش میتونستم بدون حضور اون ازدواج کنم. یهو یاد بهمن افتادم. راستی بهمن اومد. زن آرایشگر داشت با احتیاط بیگودی‌ها رو از توی موهام باز میکرد. حمید بانو لبخند زد. نگران نباش. بهمنم میاد. هر چقدرم که میخواست بگه نگران نباش، من باز نگران بودم. اصلا دست خودم نبود. انگار ناف منو با نگرانی و دلهوره برداشته بودن. آخه چشمای اونم یه جورایی نگران بود و همین ترسمو بیشتر میکرد. بیگودی موهام که باز شد دوباره روی صندلی نشستم تا تمام موهای لو شده رو توی هم پیش بده و به قول خودش میزان پیلی کنه. ساعت 1:30 ظهر بود که حاضر شدم. صدای موسیقی شاد و شلوغی و همهمه از سالن پایین میومد.
دلهرم لحظه به لحظه بیشتر میشد. جوری که دلم میخواست یه گوشه اتاق کیس کنم و سانوهامو تو بغل بگیرم و تا خود شب اشک بریزم و کسی کاری به کارم نداشته باشه. حمیده بانو حال خرابمو که دید از سوسن خواست واسم دمنوش گلگاف زبون آماده کنه و بیاره. ولی خبر نداشت که کار من از دمنوش گلگاف زبون و 1000 تا گل آرام بخش دیگه هم گذشته. فنجون دمنوش گلگاف زبونو به دهنم نزدیک کردم و زوری یه قلوب ازش خوردم. شیرینی بیش از حدش دلمو زد، اما شور دلم رو خوابون. البته فقط واسه چند لحظه. و درست زمانی که صدای مهران از پشت در اتاق شنیدم، دوباره دلم به شور افتاد. حمیده بانو دست سردمو توی دستش گرفت و فشار داد. عزیز دلم، آروم باش. همه چی به خیر و خوشی تموم میشه. چشمامو رو هم فشار دادم تا یادم بیاد آخرین باری که توی زندگی من همه چی به خیر و خوشی تموم شده بود کی بود. هیچ وقت توی زندگی من هیچ چیزی به خیر و خوشی تموم نشده بود. پس ممکن بود که روز عروسیمم به خیر و خوشی تموم نشه. دلم آشوب بود. هیچ امیدی به ختم به خیر شدن نداشتم و نیومدن بهمنم ناامیدیمو بیشتر میکرد. حمیده پیشونیمو بوسید و از اتاق رفت. انگار که دیگه وقت رفتن بود. ولی من نه پدری داشتم که دستمو توی دست مهران بذاره و نه مادری که بدرقم کنه. داماد پشت در اتاق چشم انتظار ایستاده بود و همه چیز حاضر بود. عروس تمام و کمال بدون هیچ نقصی، کفش پاشنه بلند به پا، پیرهن صدفی به تن، صورت بزک کرده و موهای میزان پیلی شده. فقط نمیفهمیدم چه مرگمه که این همه بغض دارم و دلم شور میزنه. مهران که صدام زد به زورا به دهنم و قورت دادم تا شاید از شر این بغض لعنتی و این دلهره هم خلاص بشم. ولی نشد که نشد. شربت جانم، عروس خانوم، اجازه میدی بیام تو؟ چه خوب بود که نگفت بیا بیرون. من هنوز آمادگی رهایی از این پیله تنهایی رو نداشتم. با صدای گرفته‌ای که از بغض میلرزید جواب دادم بیا تو. حرفاش غریبه هم اگه اون صدا رو میشنید میفهمید دچار چه حال خرابیه. مهران بیچاره که دیگه جای خود داشت. اونی که ادعای عاشقیش منو هم عاشق کرده بود. وارد اتاق که شد مغموم نگام کرد. چشمم که به سر و ریخت داماد بارش افتاد بغضم ترکید و دلم سوخت. بیشتر از خودم به حال اونی که رخت دامادی به تن کرده و غریب تر از من وسط این اتاق وایساده. الهی قربونت برم. چقدر قشنگ شدی. یعنی بودی. قشنگتر شدی. با این حرفش میونه گریه خندیدم. تو هم همینطور. این کت و شلوار دامادی و این تحریش ظریف خیلی بهت میاد. پس چرا گریه میکنی عزیزم؟ جوابی برای این سوالش نداشتم. یعنی حتی خودمم نمیدونستم. شایدم میدونستم ولی نمیخواستم بهش اقرار کنم.